بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. سلام، عرض ادب. خیلی ممنونیم از اینکه ما رو به میزبانی پذیرفتید و میهمان با حسین علیه السلام حرف بزن شدید. سلامت باشید متشکر. افتگیرین جهان ما پر از چشمه و رود، 72% زمین آب چه سود؟ لب تشته چرا به خون خود غلطیدی؟ مهریه مادرت مگر آب نبود؟ داشتم نگاه میکردم که اسم اما عبدالله یا نمادی نباشه که خدای نکرده من پشتم باشه، جسارت چه بدن. یاد یه بزرگی افتادم که فرمودن که اینا پشتیبان ما هستن و بهتر پشتیبان ما باشن. بعد دیگه یه ذره خیالم راحت شد. آقای فردی، اولین تصویر، اولین خاطره و اولین حضور امام حسین تو زندگی شما کجا بوده؟ یادمه وقتی بچه که بودم راه افتادیم به پول جمع کردن که با بچه های محل که بخوایم پرچم بخریم در واقع و سنج بخریم، تبل بخریم و این کار رو انجام دادیم و هر کسی یک کمکی میکرد و شروع کردیم در شبهای دهه اول محرم تو خود محله خودمون و شروع میکردیم به تبل و دور زدن و من خودم علاقه من بودن و هم قرآن میخوندم و هم مداهی میکردم. اون سالها وقتی بچه بودم، اولی خاطره من برمیگرده به 4 سالگی من. من 2 تا پدر بزرگ داشتم، انشالله که روحشون شاد باشه، بسیار مؤمن، در امیرآباد سپهسالار دامغان. ایام محرم که میشد پیراهن مشکی تن میکردم. من پدر بزرگم این دکمه بالایی رو یه ذره باز میکرد، میگفت بذارین دست من بخوره به پوست سینم، به پیراهنم نخوره، به عشق امام حسین. بعد آنچنان به ما محبت میکرد تو این ایام، آنچنان لطف و نوازش داشت در حق ما که من بچه بودم، یادم 4-5 سالم بود، خدا خدا میکردیم که زودتر محرم شه، این مهر محبت رو به خاطر امام حسین از پدر بزرگامون بیشتر دریافت بکنیم. دوره نوجوانی و کودکی که مادرم هر ماه روزه میذاشتن و اون سماور بزرگشون رو همیشه برای روزه در میآوردن، بوی چایی مخصوصی که برای روزه امام حسین بود و اون تلاشی که ما میکردیم که مامان اجازه بده ما هم کمک کنیم، ما هم قند ببریم، ما هم میوه ببریم برای عزادارای امام حسین. قدیمی ترین صدا و نوا و زمزمه و مداحی و روزه‌ای که از امام حسین تو ذهنتونه برمیگرده به کجا؟ کدوم ذکر رو نواست؟ خب یک بیتی از مرحوم کوثری هستش که خیلی دوستش دارم. بوی بهشت می رسد از کربلای حسین، اگر اشتباه نخونده باشم، از کربلای تو ای صد هزار جان گرامی فدای تو حسین جان. رفتی به پا قدیمی ترین نوحه آقای مرحوم کوثری فکر میکنم هستند. آه از آن ساعتی که شد تنش چاک چاک. برای هلوش چه سالیه اینی که میگین؟ خیلی قبل پیش امام میخوندم، پیش امام خمینی میخوندن، اما همیشه این صدا در ذهن من هستش و اون گریه هایی که با خوندنشون میخوندم. بشنویم یه چند لحظه ازش رو. از آن ساعتی که با تن چاک چاک نهادی ای تشنه لب صورت خود روی خاک.
چه حس و حالی داره شنیدن صدای اون دوره ها؟ فکرم خلوص نیتی که این آقا در گفتنشون داشت، در خوندن مدعیشون داشتن، با تمام دلشون میخوندن، شاید اثر همون هستش که منی که حالا اون دوره خسن نبودم، حالا خیلی کوچیک بودم، در ذهنم مونده. یک نوحه‌ای که من اگر روزی 10 بارم بشنوم منو منقلب میکنه، اون نوحه معروفی که حتما شما هم شنیدید که میگه مستان همه افتاده و ساقی نمانده، یک گل برای ساربان باقی نمانده. حس سوالتون چیه همیشه با شنیدن این؟ عشق. بشنویم یکی همیشه با هم. مستان همه افتاده و ساقی نمانده، مستان همه افتاده و ساقی نمانده، یک گل برای یه باقی نمانده، یه گل برای یه باغبان باقی نمانده. زهرا همه گلگون شده، زهرا همه گلگون شده، هر بلبلی دلخون شده، مظلوم حسین. صدا مثل پدر بزرگم که دکنش رو باز میکرد اینجوری آروم سینه بزن. مظلوم حسین، مظلوم حسین. کجا شده تا حالا یه حاجت خیلی بارز و مشخص رو نقدن از سید الشهدا بگیرید؟ وقتی این صدا در واقع مریض شد و مدتی نتونست بخونه، این توسل و خوردن خاک کربلا از قسمت نزدیک به قبر مطهر ایشون، صدای من رو برگردون و به حالت عادی برگشت و دوباره تونستم بخونم. این ماجرای به قولی حل شدن این مشکلی که برای صدای شما پیش اومده بود توسط تربت، میخوام اینم دو تا سوال. یکی این که پزشکا چی میگفتن و اصلا راه درمانش چی بود و چرا شما پناه بردید به تربت؟ دیگری هم این که خب بعد از این شفا پیدا کردن و خوب شدنه، چه تغییری در این رابطه و دل و دلدادگی شما و امام حسین ایجاد شد؟ خب عشق ما که از قبل بود و ایمانمون یقینمون بوده، اما خب چون عاشق ایشون بودیم و ایمان داشتیم، در قلب من بوده، هر جا که کم بیارم و هر جا اتفاقی بیفته مستقیم خودمو میندادم در دامان ایشون و از ایشون کمک میخوام، که اصلا کمک ایشون و نظر ایشون با نظر پزشکان و اینها اصلا قابل مقایسه نیست. یعنی قصه فرق میکنه. من تو 40 سالگی رفتم حج تمتع و حدود 60 روز ما توی مدینه و مکه بودیم. بعد به محض اینکه برگشتیم از مکه به من گفتن که باید یه سفر کربلا برید، یه 20-30 روزی مثلا برید کربلا اونجا برای همین ایام محرم و اربعین. من گفتم که حقیقتش من 60 روز نبودم خیلی، بعد واقعا هم 17-18 ساعت ما توی مدینه و مکه کار میکردیم، خیلی سخت بود، خیلی سخت. گفتم که من یه ذره خستم، اجازه بدید که امسال من نرم کربلا. بعد حس کردم که حس کردم که امام حسین با من قهر کرده، دیگه به من پیشنهاد کربلا یا ماموریت کربلا یا اربعین و چیزا نشد. شبکه جامع جم مهمان داشتیم، یه خانومی بود که
میگفتش که یه پسر 16 ساله داشتم، به من گفتش که بریم بازار زنجیر بخریم، من میخوام برم هیئت. میگفت اومدیم بریم تو بازار، یه موتوری زد به پسرم، پسرم ضربه مغزی شد، بعد چند روز تو کما بود، بعدش هم از دنیا رفت. میگفت منم که اصلا طاقت نداشتم. یه ذره با امام حسین بعد صحبت کردم و بعد در حالی که گریه میکرد گفتش که بعدن عنایاتی از امام حسین علیه السلام دیدم که شرمنده شدم چرا در فراق فرزندم اینجوری بد صحبت کردم. 12:30 شب بود، ما از جامع جمع اومدیم بیرون، از دوستان خدافظی کردیم، برنامه تموم شد. من یه محوطه خلوتی رو پیدا کردم توی جامع جمع، بعد گفتم امام حسین داستان مولانا و اون کودک حلوا فروش رو میدونی که گفت تا نگریت کودک حلوا فروش دیگه بخشایش نمیاد به جوش. گفتم باید منم مثل این مادر مثلا داد بزنم، حوار بزنم که صدای منو بشنوی؟ واقعا اینجوریه، دوست داری؟ همینجوری خیلی راحت شروع کردم با امام حسین دلی صحبت کردن و تموم شده رفت. چند روز بعدش سر یه برنامه بودم، یه جایی بودیم که موبایل خیلی هم بد آنتن میداد، هی دیدم که یکی از دوستان تهیه کننده داره زنگ میزنه. بعد اومدم بیرون بهش گفتم که سر ضبطم، بعدم بهت زنگ میزنم. گفت نه خیلی واجبه، امسال اربعین میای کربلا یا نه؟ گفتم داری شوخی میکنی؟ گفت نه به خدا، میای یا نه؟ پاس اعتبار داره. گفتم آره. بعد از بچه‌ها خواهش کردم که ضبط رو متوقف کردن و اومدم اینا، پرسیدم جریان چی، گفتن داریم میریم کربلا واسه یه برنامه. این حرف توی 24 ساعت درست شد و من تو 40 سالگی حج تمتع بودم، 40 سالگیم و تو 50 سالگیم امام حسین طلبید، من 40 رفتم کربلا. پارسال برای اولین بار اتفاق افتاد، رفتیم اونجا و حسابی عشق بازی کردیم جاتون خالی. آدمایی که تو دایره زندگی امام حسینی تعریف میشن معمولا ضمن سال و در طول سال امام حسینشون خلاصه نمیشه به محرم و سفر. بله. یه کاری واسه امام حسین میکنن، روزه ای بگیرن، نذری بدن. بله. خیراتی بدن، کار جهادی بکنن، کار خیری بکنن. یه روتین سالانه ای دارن به عشق امام حسین. بله. این روتین سالانه شما چیه؟ ببینید شما میگید روتین سالانه، ما روتین روزانه باید فکر میکنم داشته باشیم، چون زن خانه‌دار هستیم و یه سری از امور خونه دست ما هستش. غذایی که میپزیم، حتی من هر وقت قیمه بپز درست کنم به نیت امام حسین درست میکنم، به نیت و از امام حسین میخوام که قیمه محرم بکنه. خاطر این ما روزامون روزای امام حسین، نه اینکه سالهامون سال امام حسین باشه یا اتفاق خاصی در اون سال برای امام حسین انجام میده. پس این روتینه بیشتر میگید روزانه است و بر اون مثال اون غذا است که به نیت امام حسین. بله، حتی غذا، حتی آبی که میخوریم. و هر دفعه من دخترام که خیلی تشنه هستن و هی میگم مامان آب بده، همونجا سلام بر حسین میکنیم و روزانه ما با امام حسین هستن. سالمون که نیچی، شاید بگم بهترین لحظه هامون حسینی باشه تا اینکه حالا سالمون حسینی بشه. خدا بیا ورز مرحوم آیت الله فاطمی نیا رو، من سعادت داشتم که شاگردشون باشم و در محضرشون باشم. میگفت هر روز یه کار خیر توی خفا انجام بدید برای کسی که نتونه برای شما جبران بکنه و بعد اونو یه بسته‌بندی شیک بکنید و تقدیم بکنید، اول به حضرت علی علیه السلام، دوم به امام حسین علیه السلام. اینا احتیاج به تمرین داره. میخوام بگم که ذکر امام حسین و اینا مختص ایام محرم و سفر و اربعین و این چیزا نیست، باید تبدیل به سبک زندگی ما بشه، توی همه زندگی ما جریان داشته، هر کسی هم هر جوری که میتونه. من بعضی وقتا تو خیابون وایستادم منتظر هستم، یکی میاد آدرس میپرسه، اگر بلد باشم خودم راهنمایی میکنم، اگر بلد نباشم میدوام میرم از بقال محل، از سوپرمارکت، از نمیدونم
این مغازه‌داری که اونجا هستن، میپرسم دقیق، میام آدرس میدم، بعد که میره میگم امام حسین این اندک رو از ما قبول کن. قشنگترین کاری که میتونستم و میتونم انجام بدم، خب در مراسم هایی که دعوت میشم در واقع تلاوتم رو نذر ایشون میکنم و هدیه میکنم به ایشون و حتی اجرای مدهای عربی و اجرای حب الحسین که داشتم رو مستقیم به ایشون هدیه کردم و نذر ایشون کردم و این نذر قرآنی حقیر بوده و انشالله ادامه پیدا خواهد کرد. و حالا دوست نداشتم اینا رو بگم، بعضی چیزا رو خود شخص دوست داره درون دلش بمونه، ولی خب سوالات شما باعث میشه که ما مستقیم بعضی ها رو جواب بدیم. اختیار داریم، قابل میدونید ما رو محبت. سلامت بشه. حب الحسين، حب الحسين وسيلة السعداء وضياء قد عم في الأرجاء. سبت تفرع منه نسل المصطفى وأضاء عالم وأضاء بوجهه الوضاء فهو الكريم، فهو الكريم ابن فهو الكريم ابن الكريم
فهو الكريم ابن الكريم وجده خير الأنام وجده خير الأنام السلام عليك يا دم شما گم طیب الله کنار شما کتاب فتح خون آقا سید مرتضی آوینیه. بله. یه بخشی از این کتاب انتخاب شده، اگه میشه محبتون اینو بخونیم برای خودتون، همزمان صداش هم پخش میشه، ما هم بشنویم ببینیم نظر شما راجع به فرمایش شهید آوینی واسه ماها 1402 یایی که از این قافله جا موندیم چیه. هر انسانی را لیلة القدری هست که در آن ناگزیر از انتخاب می شود. هر را نیز شب قدری این چنین پیش آمد. عمر ابن سعد را نیز من و تو را هم پیش خواهد آمد. اگر باب یا لیتنی کنتو معکم هنوز گشوده است، چرا آن باب دیگر که می گوید خبر شهادتش را شنیدند و به آن خوشنود و راضی بودند باز نباشد؟ برام میگین سید مرتضی آوینی به من جوون 1402 جا مونده از قافله امام حسین چی میخواد بگی؟ ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي. هر لحظه هم از امام حسین، هم از پدر بزرگوارشون، هم از مادرشون حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها، هم از خداوند باید دائما بخوایم توی اون لحظه حساس انتخاب مثل حر بتونیم تصمیم درست بگیریم و راه درست رو انتخاب بکنیم. و من مطمئنم که ماهایی که از بچگی توی دم و دستگاه حضرت ابوعبدالله الحسین علیه السلام بزرگ شدیم، تربیت شدیم، حتما عنایتشون شامل حال ما میشه و حتما دست ما رو خواهند گرفت. این دور زمانی ها چیکار کنیم که از این قافله لااقل کمتر عقب بمونیم؟ راستش من دعا میکنم که اینطور بشه، یعنی تمام دعای من اینه که خدایا ما رو از ائمه معصومین جدا نکن. شاید تنها چیزی که هستش اینه که بگیم که بالاخره ظلم نکنیم، اون اصولی که حداقل برای ما تعیین شده رو رعایت بکنیم، به بچه‌مون لقمه حلال بدیم و از ائمه بخوایم که دست ما رو رها نکنن. اون پاکتی که کنارتون هست چیه به نظرتون؟ نمیدونم. حدس بزنین چی میگین؟ نام است. بخواید ببینیم؟ ببینم. باز کنیم ببینیم. بله. تا حالا برای امام حسین نامه نوشتین؟ آنچه که از نامه های من در قلب منه در واقع، و آن ارتباط قلبی و ارتباط معنوی که با ایشون دارم، هم به این شکل با ایشون صحبت میکنم. 1400 سال پیش کلی نامه نوشتن برای امام حسین ولی بهش عمل نکردن. ما از شما میخواییم
نامه بنویسید برای امام حسین، درد و دل کنید، هر چیزی که به ذهنتون میرسه. انشاءالله ما قابل باشیم 40 این نامه ها رو میرسونیم به حرم امام حسین. نامه تون رو برسونید به اون خیمه نیم سوخته امام حسین که پشت سر شماست، برسونید نامه تون رو به گهواره علی اصغر امام حسین.